اوضاعت رو به راه میشه. خیالم راحت شد. ممنونم ارباب ساکای. تکون نخور. قبل از اومدنتون کاملا ناامید بودم. نظر خداحافظی رو بخون رفیق. Zipsige Birktübe! Hey, Joe, quick! Reach out, let's quick! Beni! Daha aşağı! Dur!
نذارید فرار کنه. حالا جفتمونو میکشن. اوضاعت رو به راه میشه. من تا آخر عمر مدیون شما. Ternegalli! بذار برم اون ور بگردم. من اینجا رو میگردم. وقتی همشون همینجا میمونم. یه ترسو بود. به زودی آزاد میشی. ممنون که ما رو نجات دادین سرورم. این تکه از زرهو به ما داده بودن تا ازش مراقبت کنیم، ولی به نظرم پیش شما جاش امن‌تره. حق با توه. این برای خوتون خان ساخته شده. من روحم خبر نداشت. به لطف تو تن هیچ مغولی بهش نمیخوره. حالا همه تکه های زره رو دارم. باید پیش اون شگرد برگردم.